بیا داخل. آره. اسم من زویاست. تو صبایی آره؟ شما زن داداش شاهرخین؟ نه، من زنش نیستم. من مهمونشم. این بچه شماست؟ آره. من بیام نگاش کنم؟ آره چرا که نه، بیا بشین. چقدر خوشگله، عین شما. چقدر هم لباساش قشنگن، رنگش قشنگه. همش همینو تنش کنین، خیلی بهش میاد. بعضی وقتا میذاریم بیام ببینمش؟ آره حتما. ممنونم، شما هم خیلی خوشگلی. ممنون. اگه اینقدر نیازمنده بهش پول مول میدادی و میگفتی بره، میفرستادیش بهزیستی. برای چی آوردیش توی خونه؟ تو این وضعیت آخه بیچاره کجا میرفت؟ اصلا هر جا میرفت، این مشکل ما نیست. شاهرخ که خیریه باز نکرده اینجا که هر زن بی پناهی و بیاره توی خونش. آوردن یه دختر جوون و تنها توی خونه اصلا درست نیست. خواهر تو باید اینا رو بهش بگی. بعد داری حمایتش هم میکنی؟ برای اینکه مادرم خودش بهم یاد داده به آدمای نیازمند کمک کنم. چه زویا باشه چه هر کس دیگه. به هر حال الان که بچهش به دنیا اومده دیگه، بهش بگو که از اینجا بره. دیگه اینجا چی کار داره؟ نیازی به این کار نیست. یه اتاق براش مرتب کردم، همونجا هم زندگی میکنه. چی؟ میخوای کل عمرتو کنار خودت زندگی کنه؟ معلوم نیست کیه، از کجا اومده، بعد معلوم نیست اون بچه زندهی دیگه هیچی نگید. اینجا خونه منه. کی اینجا بمونه کی نمونه خودم براش تصمیم میگیرم. بیا عزیزم، اینجا رو ببین، اتاق جدیدت و اینم از تختت. اینم میشه اسباب بازیت. امیدوارم که اینجا راحت باشی. من سعی کردم هر چیزی که نیازه رو آماده کنم. اگه چیز دیگه ایم خواستی به هم بگو. اونجا هم زنگ گذاشتم، بزنیش تو اتاقم زنگ میخوره. نمیدونم چطوری ازتون تشکر کنم. روزی 2 بار بیاریش ببینم کافیه. باشه استراحت کن. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा करा इंतजार